نهایت ای برادرانم، در خداوند و در توانایی قدرت او نیرومند شوید. زره کلی خدا را در بر کنید تا که بتوانید به دسیسه های ابلیس مقابلت نمایید. چون که مبارزه ما نه بر ضد خون و جسم است، بلکه بر ضد سروران، بر ضد حکومتداران، بر ضد فرمانروایان این عالم ظلمات است، بر ضد قوه‌های روحی شرارت که در افلاک است. بنابراین زره کلی خدا را بگیرید تا که در روز بعد مقابلت نموده و همه کارها را انجام داده ایستادگی کرده توانید. پس با راستی کمر بسته و جوشن عدالت را در بر کرده بیستید. سینه بندی داوری را با بافت صنعتکارانه بساز، با همان صنعتی که افود را بافته ای، یعنی آن را از طلا، لاجورد، ارغوان و قرمز و کتان نازک دوتابه بساز. و هارون نامهای بنی اسرائیل را در سینه بندی داوری بر دل خود هنگامی که به قدس می درآید برای یادگاری به حضور خداوند دائما خواهد برداشت. و اوریم و تومیم را در سینه بندی داوری بیمان تا که بر دل هارون هنگامی که به حضور خداوند می درآید باشد. و بگذار هارون مبشری داوری بنی اسرائیل را بر دل خود به حضور خداوند دائما بردارد. و لوحه از طلای خالص بساز و بر آن مثل حک مهر چنین حک نما، مقدس است برای خداوند. و آن را با رشته لاجورد و عمامه ببند تا که به طرف پیش عمامه باشد. و آن بر پیشانی هارون خواهد بود. و هارون نقص قربانی های مقدس را که بنی اسرائیل با همه هدیه های مقدس خود تقدیس می نمایند خواهد برداشت و آن بر پیشانی او دائما خواهد بود تا که آنها به حضور خداوند توجه یابند.